به نام خالق هستی چه کسی پول مرا برداشت. فصل 10. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم میخواستم به خاطر گوش کردن ویدیوهای قبلی از شما تشکر کنم و از شما همراهان عزیز کانال متاترون میخواهم در صورتی که کتاب مورد نظری میخواهید خوانده شود در قسمت نظرات هم نظرات ارزشمندتان را همین که اسم کتابی که میخواهید خوانده شود به همراه نویسنده آن را برای ما کامنت کنید. در صورت امکان حتما خوانده می شود. با تشکر کانال متاترون. لطفاً لایک فراموش نشود. امیدوارم تا اینجا توانسته باشم نقشی در اصلاح سبک مالی شما عزیزان ایفا نموده باشم. 4 مانع سرمایه گذاری فوق‌العاده. پول به سمت کسی سرازیر می شود که زندگی را آسان می کند. پدر پولدار. قبل از پرداختن به فرمول مورد استفاده برای تبدیل شدن به سرمایه گذار قدرتمند من احساس می کنم بحث کردن راجع به 4 دلیلی که مردم سرمایه گذار قوی و موفقی نمی شوند ضروری است. هر 4 دلیل به هم مرتبط می باشند. دلیل اول 1. توجه به قدرت کلمه نمیتوانم. یک روز بعد از دبیرستان به پدر پولدار گفتم معلم علوم ما گفت توسط خیال پردازی میتوان کاری کرد که زنبور عسل نتواند پرواز کند. وی پاسخ داد خب امیدوارم معلم علوم شما این موضوع را به زنبور عسل نگوید. نمیتوانید اینجا انجامش دهید. در شهر کیپ تاون آفریقای جنوبی در حال رانندگی بودم. این شهر جز دیدنی ترین شهرهای دنیاست. برای ارسال پیامی به بزرگترین بانک آفریقا به آنجا رفته بودم. در حالی که در طول لنگرگاه رانندگی می کردم میزبان من گفت کتاب‌های شما خوب است. ایده سرمایه گذاری در املاک و داشتن درآمد منفعل را دوست دارم. این تفکر بزرگی برای کشور شماست ولی نمی توانید آن را اینجا اجرا کنید. نرخ سود ما خیلی بالاست، بنابراین نمی توانید از راهی که گفتید کسب درآمد کنید. داشتن گردش نقدی مثبت از درآمد منفعل اینجا امکان پذیر نیست. در آن لحظه ماشین به دور پروژه‌های ساختمانی عظیم با طراحی درخشانی که تا به حال ندیده بودم میچرخید. پروژه‌های تجاری و مسکونی در زمین کاربردی در سطح جهانی طراحی و ابداع شده بودند. چند لحظه مکث کردم تا افکارم را جمع کنم. نفس عمیقی کشیدم و با تمام احترام به میزبانم جواب دادم شما شاید نتوانید در کیپ تاون از بازار املاک سودی کسب کنید ولی مطمئن باشید شخص دیگری میتواند. دلیل اینکه زنبور عسل میتواند پرواز کند این است که نمیداند که نمیتواند پرواز کند. یکی از هزاران دلیلی که خیلی از سرمایه گذاران نمیتوانند سرمایه گذاری بزرگی را پیدا کنند که برایشان پول زیادی به همراه داشته باشد این است که اغلب میگویند نمیتوانید اینجا انجامش دهید یا نمیتوانم از پسش برایم یا قیمتها خیلی زیاد است یا هر چیزی که مردم میگویند تا ناتوانی خود را در انجام کاری که دیگران از پس آن برمی آیند توجیه کند. هزینه گفتن کلمه نمیتوانم از هنری فورد نقل شده. اگر فکر میکنید میتوانید پس میتوانید و اگر فکر میکنید نمیتوانید در آن صورت نمیتوانید و در هر دو مورد حق با شماست.
همانطور که در خیابان‌های کیپ تاون رانندگی می‌کردم، میزبان من به صحبتش ادامه داد و دلایلی مبنی بر اینکه چرا نمی‌توان ایده من را در کیپ تاون اجرا کرد می‌آورد. قیمت املاک در 3 سال گذشته خیلی بالا رفته است. چطور کسی می‌تواند تلاش کند تا خانه‌ای بخرد؟ سرمایه گذاری در ملک اجاره‌ای خیلی کم است. برای همین میگویم ایده سرمایه گذاری املاک شما در این شهر کارساز نیست. گذاشتم سخنان یک نواختش را بگوید. من هم پنجره ماشین را پایین دادم تا بهتر ببینم که کیپ تاون یک شهر در کلاس جهانی است و چه مقدار پول زیادی میتوان در آنجا به دست آورد. البته کیپ تاون و آفریقای جنوبی مشکلات خودش را دارد که خیلی از سرمایه گذاران ترسو را از بازار دور نگه می دارد، ولی برای من واضح است که دلارهای سرمایه گذاران روانه این شهر شده است. خیلی از مردم ثروتمند شده‌اند. از طرف دیگر میزبان من اجازه داده رفتار فقیرانه و واقعیت‌های محدودی او را شکست دهد. آن روز حدود 5 ساعت با هم بودیم. در طی آن مدت بارها میشنیدم از کلمه نمیتوانم استفاده میکند. بی پرده صحبت کردن. بعد از فارغ التحصیلی از آکادمی، پدر پولدار با من صریح‌تر صحبت می‌کرد. او بی‌پرواتر و غیر محتاطانه تر حرف می‌زد. می‌خواست زود یاد بگیرم، برای همین مثل زمانی که کودک بودم حرفش را نمی‌خورد. همانطور که میزبان من در کیپ تاون به صحبت کردن ادامه میداد و میگفت کسب درآمد از سرمایه گذاری در املاک در این شهر سخت است، ذهن من به یاد حرفهای پدر پولدار میافتاد. مردم فقیر و تنبل بیشتر از مردم موفق از کلمه نمیتوانم استفاده میکنند. آنها از کلمه نمیتوانم استفاده میکنند چون آسانتر از گفتن میتوانم است. اگر بگویند نمیتوانید کاری را انجام دهید، مجبور به انجام آن نیستید، حتی اگر بتوانید. رو به میزبانم کردم و فهمیدم او به دلیل حماقت یا بیکفایتی نیست که ثروتمند نشده، بلکه تنبل است. برای او خیلی آسانتر است که بگوید نمیتوانید اینجا انجامش دهید، اگرچه به وضوح میدید که مردم در برابر چشمانش همان کار را انجام میدهند. افراد تنبل سخت کار می کنند. پدر پولدار اغلب می گفت ساده است سخت کار کنی و هیچ جا نروی. ساده است به یک شغل بچسبی و رئیس خود را برای ندادن پول بیشتر سرزنش کنی. ساده است بگویی از پس آن بر نمی آیم. ساده است بگویی نمی توانم. ساده است شوهرت را سرزنش کنی، همسرت را سرزنش کنی، فرزندت را سرزنش کنی که چرا شرایط مالیت نابسامان است. افراد تنبل زیادی وجود دارند که سخت کار می کنند. به سخت کار کردن ادامه می دهند چون نگهداری این کار سخت ساده تر از تغییر آن است. وقتی پای سرمایه گذاری به میان می آید، پدر پولدار می گفت خیلی از مردم فقط پولشان را به غریبه ها می دهند و نگرانند چرا سود کمی نصیبشان می شود. یا به نظر می آید خیلی از مردم فکر می کنند پیدا کردن یک سرمایه گذاری بزرگ آسان است. آنها فکر می کنند سرمایه گذاری بزرگ روی درخت یا در دستانشان پیدا می شود. حقیقت این است که پیدا کردن سرمایه گذاری بد ساده می باشد. دنیا پر از مردمی است که به شما سرمایه گذاری بد را پیشنهاد می دهند. اگر می خواهید پولتان برای شما سخت کار کند، نباید تنبل باشید. مردم تنبل در زمینه‌های سرمایه گذاری می کنند که انسان‌های جاه طلب و بلند همت آن را رد می کنند. ظالمانه نیست.
این که میگویم افراد تنبل سخت کار میکنن حرف ظالمانه ای نیست. این را گفتم تا یکی از مهمترین درس هایی که پدر پولدار به من داد را مطرح کنم. این درس راجع به قدرت کلمه نمیتوانم بود. او می گفت کلمه نمیتوانم افراد قوی را ضعیف می کند. مرد بینا را کور، اشخاص شاد را غمگین و شجاع را ترسو می کند. استعداد افراد باهوش را از آنها می دزدد و باعث می شود ثروتمندان فقیرانه تر فکر کنند و دستاوردهای بزرگ زندگی مردم را محدود می کند. میلیونرها ورشکست می شوند. مقاله ای راجع به زنی خواندم که از لحاظ مالی دچار مشکل بود. تیتر این مقاله میلیونرها فقیر می شوند بود. این زن 70 سال سن داشت. فارغ التحصیل دانشگاه حقوق ایولینگ و وکیل موفقی بود. بعد از بازنشستگی تمام سهام متقابل و سایر سهامهایش را فروخت و به صورت پول نقد درآورد. او گفت بعد از سقوط بازار احساس کردم باهوشم چون پولی در بازار از دست ندادم، اما دوستانم ضرر کردند. در عوض $1,000,000 در حساب سپرده بانک گذاشتم و 5% سود می گرفتم. یعنی در سال $50,000 از بانک می گرفتم و $22,000 از تامین اجتماعی که زندگیم را بگذرانم. فکر می کردم زندگیم سامان گرفته است. 8 سال بعد از بازنشستگی آن حساب سپرده کمتر از 1% سود به من داد. یعنی $500,000 تبدیل به $10,000 در سال شد. زمان سختی را سپری می کردم در صورتی که عملاً میلیونر بودم. اگر نرخ سود به زودی بالا نرود باید از سرمایه‌ام برای هزینه ها برداشت کنم. یعنی اگر بیشتر عمر کنم خیلی زود ورشکسته می شوم. همانطور که انتظار می رفت جواب متخصص مالی این بود: کار درستی کردی، ولی الان زمان برگشتن به بازار سهام است. اگر سرمایه گذاری عاقلانه‌ای در سهام متنوع و مناسب انجام دهی می توانی در سال 5% سود کسب کنی. اگرچه این پیشنهاد خوبی برای کسی در سطحی از آموزش مالی مثل آن زن است، ولی بازگشت 5% از آن سرمایه به سختی سود خوبی تلقی می شود. با کمی آموزش مالی و تجربه می تواند به راحتی سود 15% یا حتی بیشتر کسب کند. پس چرا این زن نمی تواند چنین سودی داشته باشد؟ زیرا موضوع مربوط به آموزش و مربی اوست. به عبارت دیگر خیلی ها مثل زنبور عسلی هستند که یاد گرفتند قابلیت پرواز ندارند. البته مربیان آنها هم فکر می‌کردند قادر به پرواز نیستند. 4 خانه سبز یک هتل قرمز. پدر پولدار وقتی 9 ساله بودم شروع به آموزش من برای ثروتمند شدن کرد. او با یک درس ساده شروع کرد و سپس بازی امتیاز انحصاری را ساعتها برای من انجام داد. او به طور مداوم می گفت فرمول ثروتمند شدن از یک تخته بازی دریافت می شود. قاعده این است: 4 خانه سبز داشته باش و آنها را با یک هتل قرمز معامله کن. سپس او آموزش را با نشان دادن املاک اجاره‌ایش به من که نماد خانه‌های سبز بودند تمام کرد. وقتی در سال 1967 دانشجو بودم، پدر پولدار واقعاً 4 خانه سبزش را معامله کرد و یک هتل بزرگ در سواحل وایکیکی خرید. اگرچه رنگ هتل قرمز نبود، ولی من در سن 19 سالگی فهمیدم چرا زنبور عسل پرواز می کند و پدر پولدار در 10 سال ثروتمندتر شده است.
در جولای سال 2003 در ساحل وایکیکی با مایک پسر پدر پولدار قدم می زدم و هتل پدر پولدار آنجا واقع شده بود. البته آن هتل از بین رفته بود و جایش را هتل ساحلی بزرگتری گرفته بود. صاحبان هتل جدید یک شرکت بزرگ بیمه بودند. اگرچه خانواده پدر پولدار دیگر صاحب آنجا نبودند، اما کنترل اجاره‌نامه‌های طبقه اصلی هتل در اختیار آنها بود. اجاره هایی که از این قطعه زمین به دست می آوردند بسیار عالی بود. مایک می گفت این زمین در حال حاضر کم و بیش گران قیمت است. پدر با هیچ شروع کرد، ولی در برنامه‌اش بصیرت و رویا داشت. او بازی امتیاز انحصاری را مثل یک کودک شروع کرد و هرگز از بازی کردن دست بر نداشت. هیچ کس به او نگفت نمیتواند بازی امتیاز انحصاری را در زندگی واقعی انجام ندهد. همانطور که مایک ایستاد تا با یکی از صاحبان مغازه ملک خود صحبت کنند، ذهن من به گذشته برگشت. می توانستم بشنوم پدر و مادرم به من می گفتند این بازی احمقانه را کنار بگذار، برگرد سر درس‌هایت. اگر مدرک خوبی نگیری نمی توانی شغل پردرآمدی پیدا کنی. همچنان که من و مایک در جلوی ملک رو به ساحل قدم می زدیم، مایک گفت این خوششانسی من بود که کسی هرگز به پدرم نگفت بازی امتیاز انحصاری مال کودکان است. سری تکان دادم و زیر لب گفتم یا اینکه کسی به زنبور عسل نگفت نمیتواند پرواز کند. دومین دلیل، قدرت آسانی. پدر پولدار وقتی به من و پسرش آموزش تجارت میداد گفت کلید ثروتمند شدن آسان کردن همه چیز است. یکی از دلایلی که معلمان مدرسه از تاجران کمتر پول در می آورند این است که مدرسه طراحی شده تا مسائل ساده را پیچیده کند. من که متوجه منظور او نشده بودم خواستم موضوع را روشن‌تر کند. پدر پولدار فوراً جواب داد سیستم مدرسه 1+1 یک ریاضی ساده را میگیرد و آن را به محاسبات پیچیده تبدیل می کند. منظورم از پیچیده کردن هر چیز ساده این است. مدرسه همیشه برای من ترسناک بود. به نظر می آمد همیشه در ترس سال بعد زندگی می کنم، چون می دانستم درس‌ها در سال بعد سخت‌تر می شود. به یاد می آورم وقتی در مقطع ابتدایی درس می خواندم مردم می گفتند دوره دبیرستان خیلی سخت‌تر خواهد شد. بعد از دبیرستان می گفتند دانشگاه سخت‌تر از این می شود. بنابراین به نظرم می آمد مدرسه زندگی را سخت‌تر می کند. با اینکه کاملا تفاوت بین دنیای تجارت و سیستم مدرسه را نفهمیده بودم، اما از پدر پولدار پرسیدم یعنی تجارت موضوعات پیچیده را آسان می کند؟ پدر پولدار تایید کرد و گفت درست است. هدف تجارت ساده کردن زندگی است، نه سخت‌تر کردن آن. تجارت هایی که زندگی را به ساده ترین حالت در می آورند پولسازتر هستند. من پرسیدم می توانید مثال بزنید؟ پدر پولدار گفت حتما. دلیل اینکه صنایع خودرو اینقدر پولساز است این می باشد که ماشین ها رفتن از نقطه‌ای به نقطه دیگر را راحت تر می کند. ساده تر از راه رفتن منظورتان این است؟ دقیقاً، چون ماشین زندگی را ساده تر می کند. میلیون ها نفر از ما مایل به خرید ماشین هستیم. همین موضوع برای هواپیما هم صادق است. پدر پولدار گفت همچنین تلفن، سوپرمارکت، شرکت‌های الکترونیکی آنها پولساز هستند چون زندگی را ساده تر می کنند. پرسیدم بله، و مدرسه زندگی را سخت‌تر می کند؟ بله.
آنها چیزهای ساده را میگیرند و پیچیده ترش میکنند. اگر میخواهی ثروتمند شوی باید یاد بگیری چیزهایی که مشکل هستند را ساده کنی. اگر روی این موضوع تمرکز کنی، یعنی ساده کردن زندگی برای مردم، فرد خیلی پولداری میشوی. هرچه برای مردم بیشتری زندگی را ساده کنی، ثروتمندتر میشوی. قانون پدر پولدار این بود: پول به سمت کسی در حرکت است که زندگی را ساده کند. سرمایه گذاری ساده شده. یکی از دلایلی که بازار سهام خوب عمل می کند این است که سرمایه گذاری را ساده می کند. بازار سهام شرکت ها را به میلیون ها سهم تقسیم می کند و راه های خرید این قسمت های کوچک برای مردم آسان می سازد. یکی از دلایلی که سهام متقابل پول زیادی جذب می کند این است که تصمیم برای انتخاب سهام را آسان می سازد. تمام کاری که می کنید این است که سهام متقابل بخرید و امیدوار باشید کل سهام رشد کند. اگر متوجه منظور پدر پولدار برای ساده تر کردن زندگی شوید، خواهید فهمید چرا کسانی که بازار سهام را میچرخانند و سهام متقابل را مدیریت می کنند هر روز ثروتمندتر می شوند. این افراد ممکن است پولی هم سرمایه گذاری نکرده باشند. سرمایه گذاری قابل حصول. بازار سهام و سهام متقابل نه تنها سرمایه گذاری را آسان بلکه آن را قابل حصول هم می کند. یک نفر می تواند $50 در ماه سرمایه گذاری کند. تنها کاری که انجام می دهد این است آنها نیاز ندارند پیش قسط را افزایش دهند یا اعتبار خوب برای گزارش مالی بانک که بازار املاک یا وام‌های تجاری به آن نیاز دارند داشته باشند. تنها کاری که می کنند پرداخت پول است. همین. چه کسی در سقوط بازار هم پول کسب می کند در یک سقوط؟ سهام متقابل همچنان پولساز است حتی اگر سرمایه گذارانش پولشان را از دست بدهند. در طی سقوط بازار همانطور که قیمت سهام متقابل و سایر سهام افت می کند، شرکت‌های سرمایه گذاری همچنان هزینه مدیریت خود را جمع می کند. چرا؟ چون سرمایه گذاری را ساده کردند. یک ارتباط مستقیم. تمام دلایل به هم مرتبط هستند. اغلب کسانی که میگویند نمیتوانند هم آنهایی هستند که به دنبال تکنیک های آسان سرمایه گذاری می باشند. پدر پولدار در طی یکی از درس‌هایش راجع به سرمایه گذاری گفت خیلی از مردم فکر می کنند سرمایه گذاری های خوب روی درخت رشد می کند. فکر می کنند سرمایه گذاری کار راحتی است و تمام کاری که باید انجام دهند این است که پولشان را به یک جادوگر دهند و ناگهان به صورت جادویی ثروتمند شود. در حقیقت سرمایه گذاری فرایند تحقیق و بررسی دائمی، مذاکره، اداره امور مالی و مدیریت پول و مردم است. وقتی صحبت از سرمایه گذاری باشد، مردمی که راه سختی را انتخاب کرده اند یک بار زندگی آسانی می بینند. ولی در بیشتر موارد کسانی که راه آسان را انتخاب می کنند زندگی سختی را برای خود در تصور دارند. این صحبت دلیل سوم علت عدم موفقیت در سرمایه گذاری خیلی ها را بیان می کند. دلیل سوم، ثروت فقیر شدن را ساده می کند. آیا می دانید داشتن کارت اعتباری چقدر ساده است؟ آیا می دانید درگیر وام شدن چقدر ساده است؟ وقتی من و کیم ثروت خود را می ساختیم با بانکداران به مشکل بزرگی برخورد کردیم چون املاک سرمایه گذاری شده زیادی داشتیم
اگرچه تمام آنها گردش نقدی مثبتی داشتند، ولی بانک بعضی از وام‌های ما را طلب کرد، چون وام خوب زیادی هم داشتیم. در همان زمان که بانک نگران سهام سرمایه گذاری مولتی میلیونری ما بود، مشتاق بود به ما کارت اعتباری جدید و وام جدید برای خرید اتومبیل بدهد. به عبارت دیگر، بانکداران نگران این بودند که ما وام خوب زیادی داریم و آنها می‌خواستند وام بد ما بیشتر باشد. چرا؟ در اوایل سال 2003 دلال رهن ما را صدا کرد و پرسید آیا وام اضافی $300,000 برای رهن یک خانه در محل اقامتمان می‌خواهیم. من و کیم از آنجایی که نرخ سود کم شده بود می توانستیم پولی به دست آوریم و همان مقدار پرداخت رهن را در هر ماه داشته باشیم. وقتی خواستیم یکی از آپارتمان‌هایمان را به پول نقد تبدیل کنیم، $250,000 گرفتیم و دلال وام مردد شد که به ما بر اساس پول نقدمان وام دهد. اگرچه از دلال وام دیگر پول نگرفتیم، اما برایم جالب بود که چرا دلال اول مشتاق بود وامی بر اساس یک بدهی، همان محل اقامتمان و نه برای یک سرمایه به ما بدهد. نکته جالب دیگر این است که خیلی از مجلات پول پیشنهاد می‌دهند مردم خانه خالی دومی بخرند، خانه‌ای که فقط هزینه بر است، نه یک سرمایه گذاری املاک که برای شما کسب پول کند. چرا این گونه است؟ وقتی در فصل‌های بعد وارد بحث سرمایه گذاری موفق و قدرتمند شویم، این سوال پررنگتر و مهمتر می شود، زیرا خیلی از ثروتمندان پولشان را یا از املاک به دست آوردن یا ثروتشان در املاک است. بازار املاک همچنین خیلی بزرگتر از بازار سهام می باشد. پس چرا خیلی از متخصصان مالی پیشنهاداتی علیه بازار املاک می دهند و عقیدهشان به سرمایه گذاری ساده تر در بازار سهام و سهام متقابل است؟ دلیل چهارم، سرمایه گذاری بدون ضمانت. چرا میلیون ها نفر از سرمایه گذاران مایلند هر ماه پول کمی پرداخت کنند و ضمانتی نداشته باشند که آیا این پول در آینده سر جایش خواهد بود یا نه؟ چرا خیلی از سرمایه گذاران مایلند هر ماه به جای کسب درآمد پول از دست بدهند، در حالی که سرمایه گذاران متوسط مایلند روی کسب درآمد در آینده شرط بندی کنند؟ سرمایه گذار قدرتمند می‌خواهد برای سود بازگشتی امروزش ضمانت داشته باشد. در فصل بعد در مورد زنی می نویسم که می خواهد سهامی به ارزش $55 در هر سهم بخرد، زیرا دلال سهام به او گفته است قیمتها به زودی به $75 برای هر سهم می رسد. سوال این است: چطور خیلی از مردم می توانند به این راحتی فریب بخورند و بر اساس دروغ سرمایه گذاری کنند؟ جواب در دلیل شماره 4 است. خیلی از مردم سرمایه گذار قدرتمند نیستند، چون به اندازه کافی فریب می‌خورند تا بر اساس قولی در آینده سرمایه گذاری کنند، زیرا نمی‌توانند زمینه سرمایه گذاری را پیدا کنند که همین امروز سودشان را بدهد. همانطور که قبلا گفتم، تمام 4 دلیل به هم مرتبط هستند. تمام آنها وقتی شروع می شوند که شخص می گوید از پس آن بر نمی آیم یا نمی توانم سرمایه گذاری خوبی پیدا کنم. دلیل این که مردم نمی توانند سرمایه گذاری خوبی پیدا کنند که سودشان را امروز پرداخت کند این است که بیشتر آنها به دنبال جوابهای ساده می گردند و مایلند برای پرداخت در روزهای بعد منتظر باشند. اگر می‌خواهید سرمایه گذار قوی و موفقی باشید، نباید بر اساس دروغ سرمایه گذاری کنید. باید برای سرمایه گذاری ضمانت داشته باشید.
در فصل‌های بعد خواهید فهمید چطور سرمایه گذاران قوی با ضمانت سرمایه گذاری می کند. مرور دوباره این 4 دلیل باعث می شود مردم به عقب برگردند و سعی کنند سرمایه گذار قدرتمندی شوند. در پایان از شما دوستان عزیزم می خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.